عصر مدرن. دوره اول عصر مدرن با تغییرات علمی و فرهنگی مثل اومانیسم، یعنی تمرکز بر انسان و توانایی‌هایش، شناخته میشه. رنسانس شروع شد با هدف زنده کردن ارزش‌های دوران باستان و پیشرفت بیشتر. رنسانس، مخصوصاً رنسانس ایتالیایی، دوره‌ای پر از هنرمندان، دانشمندان و فیلسوفان معروفه مثل داوینچی، میکلانژ، ماکیاولی، گالیله، شکسپیر، کریستوف کلمب و غیره. انقلاب علمی هم اتفاق افتاد و پایه‌های علم مدرن با کارهای نیوتن، کوپرنیک و دکارت بنا شد. بعدش عصر روشنگری اومد که جنبش فکری بود و بر عقل‌گرایی، آزادی، پیشرفت و جدایی کلیسا از دولت تاکید داشت. عصر اکتشافات هم در این دوره بود که اروپایی‌ها، مخصوصاً اسپانیا و پرتغال، به دنبال راه‌های تجاری جدید بودند و آمریکا رو کشف کردند. انقلاب صنعتی اول شروع شد با ماشین‌های خودکار و نیروی بخار که تولید رو انبوه و کارآمد کرد. بعد عصر انقلاب‌ها اومد که ملت‌ها علیه حکومت‌های استبدادی شورش کردند و دولت‌های مبتنی بر قانون اساسی تشکیل دادند. انقلاب صنعتی دوم اتفاق افتاد با اختراعاتی مثل تولید انبوه، تلگراف، راه آهن، شبکه آب و گاز، برق و تلفن. بعدش 2 جنگ جهانی رخ داد و وارد عصر اطلاعات یا انقلاب صنعتی سوم شدیم با کامپیوتر، اینترنت، هوش مصنوعی و ربات‌ها. دوره بعد از جنگ جهانی دوم رو تاریخ معاصر میگن.